سلام و درود به حضور سبزت. انتظار دارم حال دلت مملو از آرامش باشد. در قسمت دوم از پرایس اکشن بسیار خوش آمدی. این قسمت بسیار مهم هست، پس با دقت و با تمام وجود گوش کن تا آخر این قسمت با من همراه باش تا یک صلاح مهم، یعنی تمام نکات مهم و با ارزش را برای تو ارائه کنم، در خدمت تو قرار بدهم. خب ببینید دوستان عزیز، بریم به زبان عامیانه با هم گپ بزنیم تا مطالب به درستی قابل درک باشه و به درستی بفهمیم. دیگه مثلا لغات استفاده نکنیم یا با زبان دری یا کتابی گپ نزنیم. خب بریم حقیقت بازار رو بفهمیم که چیست. خب اینجا دوستان عزیز حقیقت بازار را با مثال از غار افلاطون ما اینجا برای شما روشن سازی میکنیم. خب میبینین این اکثر مردمی که اینجا میبینین اینا چیکار میکنن؟ به این سایه ها نگاه میکنن. خب اونایی که اینجا پشت دیوار، در این دیواری که اینجا میبینین اینا دیوار است، اینا پشت دیوار اینجا در این تاریکی چیکار کردن؟ زندانی شدن، گیر کردن. مثلا اینها فقط این به این سایه ها نگاه میکنن. خب و یک عده کسانی هم که اینجا پشت دیوار هستن اینا رسانه ها مثل بانک ها، مؤسسات بزرگ مثل نهنگ ها و غیره هستن و این هم که این قدرت این نهنگ ها، همین بانک ها، مؤسسات هستن که مثلا توسط این شعله که اینجا اینا ایجاد میکنن نور را میتوانن روی این چارت که تمیز کنم. اینا ببینین اینایی که مثل بانک ها و مؤسسات مثلا حقوق گزاران، اینا اشخاصایی هستن که با قدرتی که دارن مثلا مثل خبر و رسانه و یا پولشان که هست، اینا نور را میتوانن روی اینا، این وسیله‌ای که دستشان هست، اینا یک سایه از خودشان اینجا به وجود میاره. خب این سایه هایی که اینجا میبینین اینا وهم و خیال است، اینا اصلا معلول است، اصلا مهم نیستن. اینا مثلا مهم نیست. این شعله هم که اینجا هست اینم مهم نیست. ما در این دوره یاد میگیریم که به نور اصلی خورشید، به زندگی واقعی دست پیدا کنیم با این دوره پرایس اکشن که تا آخر این دوره با من همراه باشین. دیگه ما چند استپ میایم عقب. اینا که اصلا این دوباره چارت شلوغ شد. این سایه هایی که اینجا میبینیم اینا اصلا مهم نیست. علت اصلی رو میخوایم ما پیدا کنیم که چرا این سایه ها به وجود آمده. این سایه ها یعنی قیمت مثلا بازارهای جهانی مثل طلا و مثلا بیت کوین و کاردانو و هر ارز دیجیتالی که مثلا هست، این قیمت های اونو فقط معلول هستن. این سایه هایی که اینجا میبینین هستن قیمت. متوجه شدین؟ علت اصلی این که سایه رو به وجود آورده روی این دیوارها چیز دیگری هست. این قدرت رسانه ها هست، مثلا این حقوق گزارا، این نهنگ ها هستن که این سایه ها رو اینجا به وجود آوردن. خب ما باید حقیقت جویا باشیم، دنبال حقیقت زندگی واقعی بگردیم. یعنی ما باید علت اصلی رو پیدا کنیم که در بازارهای مالی قیمت رو چی چیزی مثلا جابجا میکنه. ما در این دوره اینا رو یاد میگیریم. خب 95% تریدرها ضرر میکنن چون یک اشتباه مرگبار میکنن. آنها فقط قیمت رو میبینن اما پول واقعی پشت آن را نمیبینن. یعنی ما در بازارهای مالی فقط به قیمت توجه میکنیم. علت اصلی این که قیمت رو ایجاد کرده، بالا یا پایین برده، به اون توجه نمیکنیم. فقط ما میگیم قیمت چند شده. برای فعلا نگاه کنین، ما اکثر مردمی که این پشت دیوار هستن در بازارهای مالی ماها هستیم، تریدرهای مثلا آماتور یا خرده تریدرها که فقط به این سایه ها وهم و خیال نگاه میکنیم. قیمت یک وهم و خیال است، یک سایه است، چیزی که اصلا واقعیت نداره. علت اصلی این که این سایه ها رو ایجاد کرده چیز دیگری هست. ما باید به اونو دست پیدا کنیم. با این دوره ما به اونا میرسیم. پس صبور باشین و وقت خودتون رو به پای این دوره بگذارین و با جان دل واقعا گوش کنین که اگر میخواین یک تریدر واقعا حرفه‌ای شوین در بازار مالی که دیگر از 95% افرادی که ضرر میکنن در بازار مالی نباشید. ما با دانستن این دوره، یاد گرفتن این دوره تا آخر این دوره اگر با ما همراه باشین و میفهمیم، قشنگ درک میکنیم، بعد دیگه ما دنبال قیمت نمیدویم، دنبال علت اصلی واقعیت میگردیم. خب واقعیت بازار. خب بریم سراغ اسلاید بعدی. ببینین واقعیت بازار.
ما در این دوره دنبال واقعیت بازار هستیم که چطور مثلا واقعیت بازار چی هست. اینجا با مثالی در قول افلاطون برای شما روشن ساختم که واقعیت بازار چی هست. حالا بیشتر با هم میفهمیم و بیشتر با هم اینا رو دنبال میکنیم. وهم و خیال چی هست؟ همون سایه‌ای که در بازار بود. ببین حرکت قیمت درست در قالب خودش بالا و پایین میره، روند صعودی نزولی یا رنج داره. قیمت های بازار مثلا بیت کوین $90,000 یا $100,000 بالا پایین میشه، درست در قالب خودش یک حرکتی است، ولی در کل اینا وهم و خیال است. علت اصلی این که قیمت را جابجا میکنه واقعیت بازار چیز دیگری هست. خب حالا میرسیم به اون. کلا ما در این دوره باید 3 تا فاز رو یاد بگیریم و به درستی درک کنیم که با فهمیدن و دانستن آن به همه اینا واقعیت بازار دست پیدا میکنیم که اون 3 تا فاز اسپایک، کانال، تریدینگ رنج هست که در قسمت‌های در اون بخش‌ها بیشتر در رابطه با اون گپ میزنیم. خب حرکت قیمت وهم و خیال است. قیمت بیت کوین مثلا فعلا $88,000 است یا $90,000، اینا وهم و خیال است. ما نباید دنبال وهم و خیال باشیم. دیگه الگوهای تحلیل تکنیکال. ببینید دوستان عزیز، شما جاهای خیلی زیادی در مثلا ویدیوهای شورتی که در یوتیوب بوده یا در اینستا، ریلزا یا هر چیزی شما زیاد دیدین که مثلا میگن این الگوی نمیدانم خفاش هست، نمیدانم کندل چکوش هست یا نمیفهمم سر و شانه هست. اینا خب ما اصلا به هیچ کدام اینا کاری نداریم، همه اینا رو باید دور بریزین. خب ما در این دوره فقط به این 3 تا فاز کار داریم: اسپایک، کانال و تریدینگ رنج. اینا خیلی مهم هستن که اینا رو یاد بگیریم. دیگه علت اصلی یعنی واقعیت بازار رو ما درک میکنیم، پیدا میکنیم که چی هست. خب دیگه چی؟ سیگنال ها و اندیکاتورها. سیگنال های اندیکاتورها مثلا بعضی از اندیکاتورها هستن که سیگنال خرید و فروش میدهن، مثلا میتونن برای شما. مثلا در تریدینگ ویو، حالا بیشتر شما شاید تریدینگ ویو رو هم نفهمید چی است. یک برنامه است که توسط ما چارت رو تحلیل میکنیم، توسط اون مثلا ارزهایی که دوست داریم رو میریم نگاه میکنیم و تحلیل میکنیم و پیش بینی میکنیم. خب اینا در تریدینگ ویو ما مثلا بعضی از اندیکاتورها رو اضافه میکنیم، اینها برای ما بعضی از خرید و فروش روی چارت مثلا سیگنال برای ما ارسال میکنه. خب اینا هم به اینا هم ما کاری نداریم. خب اصلا این سیگنال ها هم مطابق این واقعیت بازار این سیگنال ها رو میده. ما اصلا با این سیگنال ها بزنم چارت کم پاک کنم، با سیگنال های این اندیکاتورها ما اصلا کار نداریم، همه رو بریزین دور، همه رو فراموش کنیم. ما فقط با این 3 تا فاز کار داریم که در ادامه میگم. واقعا خیلی مهم است، چند بار است که تکرار میکنم این 3 تا فاز یا 3 تا سایکلی که اسمش هم اسپایک، کانال، تریدینگ رنج هست، اینا رو دیگه بفهمین و درک کنین و به خاطر بسپاریم. دیگه اصلا مهم نیست که مثلا قیمت برای فعلا چند هست، مثلا اندیکاتور یا سیگنال یا RSI. اونا نمیگم مثلا RSI اشتباه است، غلط است، اونا هم درسته، ولی دیگه ما به اونا کاری نداریم. ما قبل از اونا متوجه بازار میشیم که بازار چه زمانی مثلا تغییر روند میکنه، چه زمانی کانال تشکیل میده، چه زمانی اسپایک میکنه، چه زمانی مثلا رنج هست. اینا رو فقط با این 3 تا فاز ما میتونیم به درستی تشخیص بدیم. خب بریم سراغ اسلاید بعدی. علت و معلول چیست؟ علت واقعیت بازار هست و معلول واقعیت بازار چی هست؟ حالا میریم، عجله نکنید. معلول هم که پیشتر گفتم برای شما، حرکت قیمت. معلول یعنی اصلا مهم نیست، یعنی سایه هایی که روی دیوار که قبلا چند لحظه پیشتر با هم مثلا در غار افلاطون دیدیم، اون سایه هایی که اصلا توسط با مثلا کسای افرادی که پشت دیوار بودن اونا روی دیوار به رقص در میاد اون سایه ها، اون یعنی قیمت هم توسط بعضی از اشخاص مثل بانک ها، نهنگ ها بالا پایین میشه. اصلا خود قیمت مهم نیست. ما در این دوره یاد میگیریم که بریم دنبال این که علت اصلی این قیمت را جابجا میکنه چیست. دیگه اینا رو هم گفتیم که الگوهای تحلیل تکنیکال، اینا اصلا سیگنال و اندیکاتور، اینا رو در این دوره کلا ما دور میریزیم، مثلا برای ما اینا مهم نیستن. و برای درک درست بازار باید بفهمیم که چه چیزی باعث حرکت قیمت میشود.
خب ما باید بفهمیم که چی چیزی باعث حرکت کردن قیمت در بازارهای مالی میشه. مثلا بیت کوین از $80,000 یک دفعه $95,000 یا $90,000 میشه، اصلا این خود قیمت مهم نیست. ما باید بریم یک استپ عقب‌تر که ببینیم علت اصلی چی بوده که قیمت جابجا شده. خب تنها بعد از بررسی آن قادر به درک واقعیت بازار خواهیم بود. خب بعد از بررسی آن 3 تا سایکلی که هست ما قادر میشیم میفهمیم که بازار مثلا چی کار میکنه، مثلا قیمت قرار است کجا بره و قرار است رنج بشه یا قرار است کانال تشکیل کنه یا قرار است تغییر روند کنه. اینا رو با دانستن و بررسی آن چند تا سایکلی که در ادامه میگم با هم میفهمیم. 2. تنها پس از بررسی آن میتوانیم بفهمیم که حرکت قیمت خب باشین پین را فعال کنم. تنها پس از بررسی آن میتوانیم بفهمیم که حرکت قیمت کی آغاز شده، تا چی زمان ادامه خواهد داشت و کی به پایان خواهد رسید. خب تنها با بررسی آن 3 تا سایکل که چند بار تکرار میکنیم قشنگ به ذهنتون بمانه. 3 تا سایکل: حرکت قیمت کی آغاز شده، تا چی زمان ادامه خواهد داشت و کی به پایان خواهد رسید. اسپایک، کانال، تریدینگ رنج. خب من میگم در این دوره کاملا برای شما آموزش میدم که مثلا در اسپایک ما چگونه باید معامله خرید و فروش انجام بدیم، در کانال چگونه باید معامله خرید و فروش انجام بدیم و در تریدینگ رنج چگونه باید معامله خرید و فروش انجام بدیم. خب اینا رو کلا در این دوره به شما میگم، پس عجله نکنید. خب به پای من بیاین تا آخرین دوره شما رو به یک تریدر واقعا حرفه‌ای تبدیل میکنم. اصلا عجله نکنید. مشکل معامله‌گران این است که به قیمت توجه میکنن، حرکت قیمت تنها معلول هست، علت چیز دیگری هست. خب یعنی ببینید بیشتر از مثلا معامله‌گرا، یعنی 95% معامله‌گرا، حتی خود من هم بیشتر وقتا حواسم نمیشه، مثلا به قیمت فقط توجه میکنم، ولی این کلا اشتباه است. حرکت قیمت تنها معلول هست. اصلا بیت کوین از $100,000 یک دفعه بیاد $1,000 بشه اصلا مهم نیست. خب قیمت مهم نیست. ما در این دوره باید یاد میگیریم که چگونه با علت اصلی ما معامله خرید و فروش باز کنیم که قبل از اینکه قیمت حرکت کنه در بازارهای مالی ما پیش بینی میکنیم و متوجه میشیم که قیمت قراره چیکار کنه، کجا بره. خب بریم سراغ اسلاید 6. بازار چی هست؟ در واقع بازار حرکت قیمت است. یعنی چی؟ بازار مساوی است در واقع به عرضه و تقاضا. این عرضه و تقاضا، خریدار و فروشنده هستند که قیمت را حرکت میدن. خب بازار فهمیدیم که در کل توسط خریدار و فروشنده حرکت میکنه. بریم سراغ اسلاید آخری. قیمت چطور حرکت میکنه؟ قیمت خدمتتون عرض کردم که مطابق به عرضه و تقاضا. چقدر خوشگل نوشته. خب قیمت مطابق به عرضه و تقاضا حرکت میکنه، یعنی خریدار و فروشنده. ای بابا مسخره نکنه خط مرا، بسیار خوشگل است. خب خب قیمت چطور حرکت میکند؟ مطابق به عرضه و تقاضا، یعنی خریدار و فروشنده. عرضه کننده ها کسایی هستن که فروشنده هستن، میفروشن، و تقاضا کننده کسایی هستن که میخرن، خریدار هستن. این 4 تا پاک کنم. یعنی ببینید دوستان عزیز، مثلا یک زمانی هست میبینیم که بازار در یک روند نزولی، ما در این دوره میفهمیم که این روند نزولی مثلا آیا فشار عرضه، یعنی فشار زیاد فروشنده ها بوده که قیمت همچنین ریزشی شده و آمده ریخته، یا اینکه نبودی
خریدار بوده که قیمت ریخته. خب همین رو در این دوره قشنگ با هم یاد میگیریم، متوجه میشیم. و بیت کوین هم که اگر حواستون باشه در مثلا 120 چند هزار دلار شده بود. من در کانال تلگرام هم گفتم که دیگه بیت کوین به اوج خودش رسیده، احتمال اصلاح بسیار زیاد است، مثلا احتمال ریزش سنگین وجود داره که در کانال هست و لینک کانال هم در بیو دیسکریپشن وجود داره. شما میتونین از لینک کانال وارد کانال بشین و اونجا مشاهده کنین. و این هم از این بود که قیمت چطور حرکت میکنه مطابق به عرضه و تقاضا. ببینید دوستان عزیز، فرض کنین که ما یک محصول داریم یا یک خانه، فرض کنین که ما یک خانه ساختیم. خب به طور مثال این خانه ما یک خانه داریم بسیار لوکس و لاکچری هست و خریدار زیاد هست. من چیکار میکنم؟ فرض کن خانه از من است. من مثلا این خانه رو به قیمت 10 لک افغانی قیمت گذاری کردم و خریدارم خیلی زیاد است. مثلا مردم همه دوست دارن که این خانه رو بخرن. من میبینم وقتی خریدار زیاد است چیکار میکنم؟ خانه‌ام یک تا خانه لوکس لاکچری هست، خریدار زیاد دارم، به خاطر از این من چیکار میکنم؟ قیمت رو میبرم بالا، چون میبینم تقاضا کننده زیاد است در بازار، از قیمت رو میبرم بالا، راحت به یکی میفروشم به قیمت بالا. به طور مثال اگر از این خانه مثلا من ساختم، هزاران نفر دیگه مثل این خانه من در کنار خانه من ساخته باشن، خب داشته باشن و فروشنده مثل خانه من فروشنده های زیادی باشه که خانه‌شان رو بفروشن، بعد اون وقت مثلا خریدار کم باشه، چی میشه؟ مثلا ما مجبوریم که قیمت خانه رو بیاریم پایین تا اینکه یک خریدار پیدا بشه از ما بخره این خانه رو با قیمت پایین‌تر. بازار کلاً اینه، مطابق به خریدار و فروشنده حرکت میکنه. هر کجا مثلا خریدار زیاد باشه قیمت میره بالا و هر کجا فروشنده زیاد باشه قیمت میره پایین، میریزه. اینم از اینو پاک کنم. خب ببینین، ما برای اینکه از این غار، از این تاریکی، از این زندان پشت دیوار نجات پیدا کنیم، پس باید تا آخر این دوره با من همراه باشین که من در این دوره میگم قشنگ که با دانستن این 3 تا سایکل شما به چی طری در حرفه تبدیل میشه. ببینین، اگر میخوایم واقعا به تریدر حرفه‌ای تبدیل شویم و یک زندگی حقیقی را تجربه کنین، به نور خورشید دست پیدا کنین و دنبال این وهم و خیال نگردین، پس آخر این دوره با من همراه شوین. من شما رو واقعا به تریدر حرفه‌ای تبدیل میکنم. این قول من برای شماست. خب ببین، اولین نشانه های این که تو از غار بیای بیرون و حقیقت جویا باشی این است که در کامنت ها بنویسی دیگه من دنبال قیمت نمیدوم، من دنبال پول میدوم، پول هوشمند، یعنی حقیقت بازار، یعنی دنبال علت اصلی میگردم. در کامنت ها بنویس. و برای اینکه سالهای بعدی را در خدمت تو قرار بدم، همینا رو زنگوله را هم روی گزینه آل قرار بده. تا ویدیو بعد، خداوند یار و مددگارت، مراقب خودت و خوبی خودت باش و خوش خداحافظ.